بدترین لنزهای دوربینی که نباید بخری و اصلا ارزش خرید نداره. سلام علیکم، خیلی مخلصیم، خیلی خوش اومده به کانال 53. اگه الان دوربین جدیدت رو خریدی یا داری برای خرید اولین لنزت تحقیق میکنی، این ویدیو مهمترین چیزیه که باید ببینی، چون قراره بهت بگم چه لنزهایی رو نباید بخری، لنزهایی که فقط پولتو هدر میدن و بعدش میریم سراغ لنزهای طلایی که بهت پیشنهاد میکنم اونا رو بخری تا سالها رفیقت بمونن. پس تا آخر این محتوا با من باش، چون پر از جزئیات فنی و تجربیات شخصی خودمه. این سوالو اکثر بچه‌ها میپرسن که اول راه باید چه لنزی بگیریم. کلا تو این محتوا این موضوع رو بپیچیم بریم. 5 لنز مفت گرون و دردسرهای اونو. بچه‌ها اولین چیزی که باید بدونید اینه که هر ارزونی بی حکمت نیست. بعضی لنزها فقط به این دلیل ارزونن که کیفیت ساخت و اپتیکال پایینی دارن. به عنوان یک عکاس و فیلمبردار این مدل ها رو به عنوان قاتل کیفیت میشناسم. یک سلطان تقریبا همه پشیمونیا معرفی میکنم، لنزهای کیت. کسی که یه دوربین DSLR یا میرورلس سطح مبتدی خریده با این لنزها قطعا آشناست. مثال بارزش 1855 میلیمتر f3.5 تا 56 مشابهش تو کنون، سونی و نیکون هم هستش. مشکل اصلی چیه؟ دیافراگم متغیر و بسته. وقتی زوم میکنی مثلا میری رو 55، لنز خودش تصمیم میگیره که خود به خود بره رو 56. خب این یعنی چی؟ یعنی دیافراگم بسته تر میشه، یعنی نور کم به سنسور میرسه، تصویر تاریک میشه. حالا میخوای تصویر تاریک رو روشن بکنی، باید ایزو رو ببری بالا. در دوربین های تقریبا مبتدی وقتی ایزو رو میبری بالا، نویز بیشتری ایجاد میشه، تصویر دوندون میشه. برای فیلم برداری تو محیط های بسته که کلن فاجعه است. بدنه پلاستیکی و به شدت ضعیفی داره، اصلا حس یه اسباب بازی به آدم میده. فوکوسش هم که چی بگم، هم خیلی کنده و هم خیلی پر سر و صداست. دو اشتباه بزرگ مبتدیا، لنز سوپر زوم ارزان قیمت مثل 18200 یا 18300 میلیمتر که ادعا میکنن همه فاصله ها رو پوشش میدن. مشکل اصلی چیه؟ کیفیت فدای تنوع میشه. میای مثلا لنز حال میکنی دیگه، تو سایت هم میگردید یه لنزی میبینی 18300 18200، او چه ارزونه، اینو بگیریم مثلا همه فاصله کانونی ها رو یک جا داشته باشیم. ولی به چه قیمتی؟ اصلا اینو در نظر نگی که کلا کیفیت داری. کمیت فدای کیفیت فدای کمیت میشه. اونقدر مزخرفه که زبون خودم هم گم کردم. خیلی افتضاحن. ببین تو دنیای لنز ها هرچه فاصله کانونی یک لنز وسیع تر باشه، زومش بیشتر باشه، کیفیت اپتیکیش قطعا ضعیف تره. بهشون میگیم همه کاره و هیچ کاره. نرمی تصویر داری، تصویرتون اصلا شارپ نیست. اینو کلا از ذهنت حذف کن که قرار تصویر شارپی داشته باشی. مخصوصا تو سوپر زوم بودنش، تو تله بودنش، که فقط یه تشخیص میدی که اونجا یه نفریه و دیگه چیزی از دیتیل و جزئیات نخواهی داشت. رنگ هم که دیگه نگم، کلا رنگ مثل این یه عکاسی سیاه‌سفید میکنه. نه واقعا رنگ ها دیگه تو این لنزها جون ندارن، اصلا جون ندارن. بعد مثلا احساس نکن مثلا این عکس‌ها رو اوکی جون نداره میارم تو فتوشاپ ادیت اوکیش میکنم دیگه، این مثلا چیزی نیست که. خب بهتر از اونه که مثلا برم چند میلیون بدم به چیز لنزهای گرون قیمت. نه عزیز من، همه چی که رنگ نیست. ببین اینا به غیر اینکه رنگ ندارن، ایوجاج هم دارن، دیستوریشن تصویر میگیم دیگه. همه اینا رو، همه این مزخرفا رو یک جا دارن. 3 تلفوتوهای کیت بی استفاده مثلا تو سونی 55210 f4.5 تا 6.3 دیافراگم متغیر.
6 و 3 فاجعه است این دیافراگما. یعنی شما فقط میتونی ظهر آفتابی از این لنز استفاده بکنی. به محض اینکه هوا ابری بشه یا سایه بیفته دیگه عملا سوژه های دور رو با کیفیت نمیتونید ثبت بکنید. اصلا خود گوشی با موبایل اگه عکاسی بکنید فاصله کانونی خیلی بهتری از این لنز خواهید داشت. 4 لنز های فول فریم کیت ناامید کننده سونی. مثال بارزش 28-70 میلیمتر f3.5 تا 56. برای سونی آلفا 7 ها، سری آلفا 7. چیا آخه مثلا این خیلی مزخرفه طرف بره یه آلفا 7 بگیره، خب مثلا لنزش اینو انتخاب کنه. خیلی دیگه فاجعه است. خیلی دیگه نظری از این بیشتر بگم. واقعا فاجعه است. دوربین های فول فریم سونی غیرون قیمتن و شما نباید با لنز کیت بی کیفیت این اصلا سونی رو زیر سوال ببری. 5 لنز های قدیمی سیگما و تامرون دست دوم و ناسازگار. مشکل اصلی چیه؟ خیلی از لنز های قدیمی تر و ارزون تر شرکت های شخص ثالث با سیستم های فوکوس خودکار اتوفوکوس دوربین های جدید سونی، کنون میرورلس یا نیکون مشکل دارن. فوکوسشون خیلی کند اتفاق میفته و تو فیلم برداری هم سر و صدای زیادی تولید میکنه. خب نتیجه این بخش چی میشه؟ این لنز ها نه برای فیلم برداری خوبن، اصلا آلرژی دارم به این لنز ها. نتیجه گیری این بخش، این لنز ها نه برای فیلم برداری خوبن، نه برای عکاسی پورتره، نه برای عکاسی تو نور کم. فقط سرعت پیشرفت شما رو کم میکنن و هزینه‌ای که برای خریدشون میدید میتونه سهمی از یه لنز با کیفیت و عالی باشه. بخش سوم بهترین جایگزین ها، لنز هایی که عشق میشن. حالا بیایم بریم سراغ بخش جذاب. به جای دور انداختن پول باید بری سراغ این لنز های نجات دهنده. با اینا کارتو شروع کن، قول میدم پشیمون نمیشی. ناجی اول لنز فیکس 50 میلیمتر f1.8. ببین اگه میتونی فقط یه لنز بگیری این لنز رو بگیر. 50 میلیمتر f1.8 تو همه دوربینا هم هست، کنون، نیکون، سونی. فقط این یه دونه 50 میلیمتر f1.8. چرا این لنز رو بگیریم؟ ببین کیفیت بالایی دارن. به نسبت اون یکی لنزها ارزونن، اما شارپنسشون، همون تیزی تصویرشون چندین برابر لنزهایی که قبلا بهت گفتم. دیافراگم بازی رو بهت میده، یعنی تو نور کم بدون نویز میتونی عکاسی و فیلم برداری کنی. و از همه مهمتر، مخصوصا برای کسایی که تازه کار هستن، عاشق بلور شدن تصویرن دیگه، بوکه شدن نورا. از همه مهمتر بوکه های رویایی بک‌گراند رو میگیری. این لنز پله اول برای گرفتن یک پورتری خوب. برو تو کارش. جایگزین زوم کیت. زوم های دیافراگم ثابت که به زوم نیاز داری باید سراغ لنز هایی بری که دیافراگم ثابتی دارن. برای کراپ سنسور به جای 1855 مثلا میتونی بری سراغ لنز هایی مثل 1755. تو نیکون و کنون میشناسم که 1755 دارن. گرونن اما کیفیتشون حرفه‌ایه. برای فول فریم هم 2405 f4 اصلا فوق العاده است. برای کنون هم هست 2405 میلیمتر f4 فوق العاده است، سری الش. بخش چهارم لنز های واجب و رد بالا که ارزش خرید دارن. حالا میرسیم به لنز های اساسی که هر عکاس و فیلم بردار حرفه‌ای باید داشته باشه. اینا سرمایه گذاری واقعی هستن و تا سالها میتونی روشون حساب باز کنی. به قول معروف از قدیم گفتن این دوربیناست که میاد و میره، لنز ها همیشه باهاتون. اینو از قدیم هیچکی نگفته، خودم گفتم، ولی جمله خوبیه و احسنت داره به این فکر کردم. این سه تا لنز پکیج کامل عکاسی و فیلم برداری حرفه‌ای هستند و برای سونی، کنون، نیکون تولید میشن. سری جی مستر سونی
سری L کنون و سری S نیکون. 1635 میلیمتر f2.8. کاربرد، منظره، معماری، عکاسی فضاهای بسته، ولاگینگ حرفه‌ای و نماهای سینمایی باز. چرا واجبه؟ شارپنس عالی از گوشه تا گوشه تصویر داری. دیافراگم ثابت برای فیلم برداری داری. 2470 میلیمتر f2.8. کاربرد اصلا همه کاره. حرفه‌ای، ویدینگ، مستند، ایونت، پورتره تو شرایط مختلف. چرا واجبه؟ بهترین لنز برای 90% کارهای روزمره با نهایت کیفیته که هم نور رو عالی منتقل میکنه و هم با دیافراگم f2.8 عمق میدان خیلی خوب بهت میده. تلفوتوی 70-200 میلیمتر f2.8. کاربرد، عکاسی ورزشی، حیات وحش، کنسرت ها فوق‌العاده عمل میکنه. پورتره هایی که از دور گرفته میشه. چرا واجبه؟ چون فشرده سازی بی‌نظیر و پس زمینی فوق‌العاده بوکه‌داری رو بهت تحویل میده. پورتره های حماسی برات میسازه. پادشاه پورتره پرایم 85 میلیمتر f1.8 یا 1.4. فاصله کانونی 85 میلیمتر ایدئال ترین حالت برای ثبت چهره است، چون هیچ گونه اعوجاجی روی صورت ایجاد نمی‌کنه. لنز ماکروی با کیفیت کنون 100 میلیمتر و سونی 90 میلیمتر فوق‌العاده‌اند. اینها تنها لنز هایی هستند که میتونین سوژه رو با نسبت 1:1 و جزئیات حیرت انگیز ثبت کنید. لنز های سیگما آرت. سیگما تو سالهای اخیر لنز هایی با نام آرت تولید کرده که اغلب کیفیتی مشابه بهترین لنز های کنون، سونی و نیکونه، اما با قیمت پایین تر. انتخاب های عالی از سری سیگما آرت، سیگما 35 میلیمتر 1.4 یا سیگما 85 میلیمتر f1.4. اینا واقعا ارزش خرید بالایی دارن و برای فیلم برداری هم فوق‌العاده هستن و اصلا محشر، اصلا دیگه چیزی روشون نمیشه گفت. خب جمع‌بندی و حرف آخر. خب خیلی حرف زدیم ولی بچه‌ها گول ارزون قیمت این لنز ها رو نخورین. این لنز ها شما رو همیشه در سطح مبتدی نگه میدارن و اگه باهاش عکس و فیلمی میگیرین با شارپنس پایین شما رو ناامید میکنن. خب برمیگردیم میگین که ما این پولایی که شما میگین رو نداریم که این لنزا رو بگیریم. خب نظر تخصصی و تجربه من اینه که شما با 50 میلیمتر f1.8 شروع کنید. خیلی لنز خوبیه، ارزون قیمت هم هست و کیفیت به شدت بالایی داره. بعد با لنز 24 میلیمتر 24-70 میلیمتر شروع کنید. برین یعنی سراغ این لنز. این لنز فاصله متغیری داره و اکثر نیازهای شما رو برطرف میکنه. اگر بعد از 70 میلیمتر احساس نیاز کردید سراغ تو کنون 100 میلیمتر و تو سونی 90 میلیمتر رو انتخاب بکنید و اگر دیگه شما ژانری انتخاب کردین مثلا حیات وحش یا ورزشی رو انتخاب کردین که به سوپر زوم بودن لنز نیاز دارین، 70-200 گزینه انتخابی من هستش. خیلی لنز فوق‌العاده‌ایه. اگر شما در مورد این که ما چه لنزی بگیریم و اگر لنزی گرفتین و پشیمون شدین یا اگر لنزی گرفتین رو خیلی خرسند و خوشنود هستین که این لنز رو گرفتین رو حتما تو کامنت ها بنویسین تا بچه‌ها و ما هم استفاده بکنیم. خیلی خوشحال شدم که تا آخر این محتوا هم با من همراه بودی. اگه این ویدیو رو دوست داشتی یه لایک برام بزن و کانال ما دنبال کن که کلی در مورد عکاسی و فیلم برداری اینجا حرف میزنیم. خیلی مراقب خودتون باشین. تو ویدیوی بعدی میبینمتون. خیلی مخلصیم.